سلام و درود. امروز با شما هستم با یک ویدیو متفاوت. یکی از پرتکرارترین سوالهایی که از من میشه و مسائلی که تمام عزیزانی که وارد ترید میشن براشون پیش میاد اینه که برای ترید کردن چه مشخصات سیستمی نیاز هست و امروز قراره که به صورت کامل و جامع بپردازیم به این که اگر میخواید کامپیوتر بخرید یا یک پی سی رو جمع بکنید به چه مواردی باید دقت بکنید که توی ترید اذیت نشید. قبل از اینکه بخوایم بپردازیم به مشخصات سیستم کامپیوتری، اجازه بدید چند تا نکته رو خدمتتون بگم. اول اینکه ما برای ترید کردن نمیتونیم با گوشی کار بکنیم و کار کردن با موبایل به شدت کار اشتباهیه. توی قسمت‌های سایکولوژی کاملا در موردش صحبت کردم که از نظر روانی ما نمیتونیم قدرت اجرایی بالایی رو در پلتفرم گوشی داشته باشیم. پس نیاز داریم که یک پی سی برای خودمون تهیه بکنیم. این اولین نکته. در نکته دوم باید بهتون بگم که ما در حوزه پی سی میتونیم هم لپتاپ داشته باشیم یا پی سی خونگی داشته باشیم، کامپیوتر خونگی داشته باشیم که توی این ویدیو قراره که در مورد با کامپیوتر خونگی صحبت کنیم. ولی اگر قرار باشه لپتاپ هم بخرید، پیشنهاد میکنم این ویدیو رو ببینید چون براتون میتونه نکات مفیدی داشته باشه در خصوص اینکه چه لپتاپی بخرید و چه نوع کاربریایی میتونید داشته باشید. ازش توی ویدیو جداگانه در موردش صحبت میکنم. و در ابتدا قبل از اینکه بپردازیم به سیستمی که تهیه کردم باید بهتون بگم که اگر بودجه لازم و کافی برای شروع ترید ندارید، کیس های HP دست دومی وجود دارن توی بازار که قیمت های خیلی خوبی به خودشون اختصاص دادن. یعنی برای شروع اگر بودجه ندارید فوق‌العاده هستن و کارتون رو راه میندازن. و این ویدیو رو باز ببینید چون نکاتی توش گفته میشه که میتونید توی هم خریدن لپتاپ هم خریدن کیس های HP مینی دست دوم بهتون کمک بکنه. کیس های HP که دارم بهتون میگم به صورت کامل و تکمیل فکر میکنم در حدود 15 میلیون باشن و شما میتونید با 15 میلیون کل کیستون رو به صورت جمعی جمع بکنید. حالا یه مقدار اگر هزینه رو بیشتر بکنید و مشخصاتتون رو تغییر بدید شاید بهتر بشه. اگر یه مقدار مشخصات کیس HP رو بیارید پایین تر شاید هزینه‌تون کمتر بشه. این ویدیو در مرداد 1404 داره رکورد میشه و تمام اطلاعات و دیتایی که دارم خدمتتون میدم بابت اطلاعاتی هستش که در این بازه زمانی دارم. و قبل از اینکه باز بپردازیم به ویدیو باید بهتون بگم که من اطلاعات و دانش فنیم در خصوص با کامپیوتر خیلی کمه. اگر جایی اشتباه کردم قبل از اینکه اتفاقی صورت بگیره ازتون معذرت خواهی میکنم. بریم سراغ مشخصات فنی کامپیوتری که میتونیم برای ترید داشته باشیم. اولین قطعه‌ای که من پیشنهاد میکنم روش تمرکز داشته باشید و اگر میخواید بودجه‌ای رو اختصاص بدید بیشترین هزینه رو بابتش اختصاص بدید مینتون هستش. مین قطعه‌ای هست در کامپیوتر شما که قرار تمام قطعات روش سوار بشه و اسمش روشه مادربرد و قراره که شما از این تمام کانفیگ ها و خروجی ها رو بگید. پس به نظر من مهمترین قطعه‌ای که شما میتونید براش هزینه بکنید و براش هزینه صرف بکنید مادربردتونه. من در مورد با مادربردهای پایینتر و ارزونتر هم صحبت میکنم، در مورد با مادربرد خودم هم صحبت میکنم، در مورد با مادربردهای بالاتر هم صحبت میکنم. اول ویدیو خدمتتون گفتم که اگر بودجهتون کمه میتونید کیس های HP دست دوم بگیرید ولی اطلاعاتی که بهتون میدم باز میتونه براتون مفید باشه. پس اگر حداقل سرمایه و حداقل هزینه رو میخواید بکنید تکلیف روشنه. ولی من نظرم این هستش که آدم یک بار هزینه بکنه و بابت این هزینه میتونه در آینده کاربری‌های بهتری از کیسش داشته باشه. ابتدای کدی که برای مادربرد هست یه سری اختصارها وجود داره که الان تک به تک بهشون میپردازیم. اگر ابتدای مادربرد شما کدش A هست، پایین رده ترین و پایین ترین حدی که برای مین ها هستش ابتداشون یه A میذارن، A650 A790 و الی آخر. بعد از A سری B هستش که مهم نیست که مارک مادربردتون چیه. اگر ابتدای اون B دیدید نشون میده که اون مادربرد میان رده هستش و شما دارید هزینه یک مادربرد میان رده میدید
که میتونم به مادربردهای B690 B750 و سریهای دیگه که پرایم هستن اشاره بکنم. و عرضم به حضورتون که در پسوندشون یه سری باز هم کدهایی هستش که مشخص هستش که منظور از این کدها چیه، که وای فای داره، بیش هستش، پرایم هستش، پلاس هستش و الی آخر. باید خدمتتون بگم که من توی هفته‌های گذشته که سرچ داشتم می‌کردم بابت خریدن مادربرد به اطلاعات خیلی خوبی رسیدم که قراره در موردشون صحبت بکنم. یکی این که من میخواستم هزینه بکنم و یک مادربرد سری Z بخرم. سری Z وقتی که شما در ابتدای حرف مادربردتون Z دارید و میخواستم Z790 بخرم که قیمتش و هزینهش با این مادربردی که الان دارم یکیه، ولی چرا این مادربرد رو گرفتم و سری Z رو نگرفتم؟ بازم میگم شاید اطلاعاتی که من دارم کافی نیست و من دارم اشتباه میکنم، ولی تجربه‌ای که داشتم اینه که سری Z برای افرادیه که خیلی میخوان از سیستمشون کاربری بالایی بگیرن و خیلی کاربریش بیشتر از اون چیزیه که برای ترید نیاز هست. یک گزینه‌ای درش وجود داره به نام اوورکلاک که شما با گزینه اوورکلاک میتونید دستکاری بکنید سی پی یو تون رو، هسته‌هاش رو، و بتونید یک اشتراک سازی بین گرافیکتون، مادربردتون و رمتون انجام بدید. من متوجه شدم که سواد اوورکلاک کردن توی حداقل خیلی از عزیزانی که دارن توی حوزه کامپیوتر کار میکنن پایینه و اوورکلاک کردن خیلی کار سختیه و وقتی که شما مادربرد اوورکلاک دار میگیرید و سری Z میگیرید، فنتون هم بایستی لیکوید باشه و فنهای ساده جوابتون رو نمیدن و صرفا با انتخاب یک مادربرد سری Z شما یک بودجه سنگینی رو میارید روی پیسی تون که نیاز نیست. و من به این نتیجه رسیدم حتی این پیسی هم که تهیه کردیم خیلی بیشتر از اون نیازی هستش که وجود داره برای ترید. من بهتون گفتم برای ترید کردن شاید یه کیس دست دوم HP هم کفایت بکنه. پس الان میتونید حدس بزنید که چرا من به جای این که مادربرد سری Z بخرم اومدم و این مادربرد سری B رو خریدم. ولی یه نکته‌ای وجود داره که این مادربرد تاف گیمینگ و پرایم نیست. من گفتم خب اون هزینه‌ای که می‌خواستیم انجام بدیم برای خرید یک مادربرد سری Z که با این یک قیمته، نخواستم مادربرد سری پایین تر بگیرم و دوست داشتم کیفیت خوبی رو داشته باشم. برای همین اومدم تافش رو گرفتم. فکر میکنم اختلاف قیمت بین تافش با پرایمش 6 میلیون تومنه و من این 6 میلیون رو بیشتر هزینه کردم بابت این که چیپست ها و قطعات و تمام آی سی هایی که توی سری تاف به کار برده شده و استفاده شده خیلی با کیفیت تر از سری پرایم هستش و شما میتونید با این حال که دارید 4 میلیون 5 میلیون بیشتر هزینه میکنید مادربردی رو بگیرید که کیفیتش 10 ها برابر بهتر از پرایم هستش. و من دوست داشتم که این اتفاق بیفته که بیام از سری تاف استفاده بکنم. سری راک هم داریم که دیگه برای من خیلی زیاده. و یک پرانتز باز بکنم که قرار نیست ما با این سیستم گیم بازی بکنیم، ولی چه بخوایم چه نخوایم این سیستم گیم رو جواب میده. و اگر به این پی سی که من در پشت خودم دارم اشاره بکنم، من با این سیستم و با این کامپیوتر هم دارم با نرم افزارهای تدوین قوی استفاده میکنم و کار میکنم مثل داوینچی ریزالت و کمتزیا و همزمان بعضی وقتا از جفتشون رندر میگیرم. میخوام بهتون بگم که این مادربرد چقدر قوی تر از اون سیستمی که الان دارم استفاده میکنم و فکر میکنم مادربردی که اینجا دارم حداقل 10 پله پایین تر از این هستش. پس میخوام این رو بهتون بگم که کامپیوتری که میخواید براتون به عنوان کاربری ترید براتون انجام بشه اونقدری قرار نیست فشار روش باشه و شما فقط قراره که یه متا تریدر باز بکنید، 2 تا وب باز بکنید، تریدینگ ویو باز بکنید و نیازی نیست. حالا اگر در آینده بخواید نینجا ترید باز بکنید و دیتای لول 2 و دیتای لول 3 رو آنالیز بکنید و در کنارش بخواید یه سری نرم افزارهای سنگین هم کار بکنید، نیاز دارید که یه همچین مادربردی رو بگیرید که فکر نکنم هر کسی بخواد این کار رو انجام بده.
پس من دارم نکاتی رو بهتون میگم که دلتون نلرزه، یه وقت نگید برید پرایمش رو بخریم، B760 پرایم رو بخریم. فکر میکنم با قیمت 11 الی 12 میلیون مادربرد بدیه، به شدت مادربرد خوبیه، ولی چون چیپست های سری گیمینگش خیلی با کیفیت تره و سیستم خنک کننده قوی تری داره، من این مادربرد رو تهیه کردم که اجازه بدید همین الان برای من رسیده، اجازه بدید همین الان هم جلوی شما باز بکنم. این قطعه برای وای فایشه و مادربردی که من گرفتم دیگه نیازی به دانگل وای فای نداره و اگر شما مادربردتون بلوتوث یا وای فای نداره اصلا اشکال نداره و سیستمی هم که پشتم دارم این گزینه رو نداره، یعنی این وای فای رو نداره، یه دانگل بهش وصل کردم و کار رو داره راه میندازه. خب همینجا اگر نشون بدم سیستم خنک کننده این رو میبینید که با B760 پرایم چقدر فرقشه و نگاه بکنید که چیپست هایی که مربوط میشه به رم و قطعات دیگه سیستم خنک کننده داره. این مادربرد تا سی پی یو نسل 14 رو ساپورت میکنه و خود نسل 14 زیاد. اگر میخواید نسل 15 و به بالا استفاده بکنید بهتره که مادربردتون عوض بکنید، چون این مادربرد سی پی یو های نسل 12 13 و 14 رو ساپورت میکنه. 4 تا جای رم DDR5 داره. یکی از نکته هایی که یادم رفت بهتون در مورد با مادربرد بهتون بگم، اگر میخواید مادربرد تهیه بکنید به هیچ عنوان سمت DDR4 نرید، یعنی چیپستی که برای رمش ساپورت میکنه حتما DDR5 باشه، چون دیگه DDR4 منسوخ شده و وقتی که DDR5 هست پول دادن و هزینه کردن برای DDR5 صرف اقتصادی نداره و توجیهی نداره. در مورد با سی پی یو صحبت کردم. 4 تا چیپست DDR5 ارزم به حضورتون که رم داره و رم M2 میخوره، ساپورت میکنه و هر چقدر که بخواید ساتا و هاردهای دیگه رو میتونید بهش بزنید و کارت گرافیک هم میخوره. من داشتم نگاه میکردم ببینم که چند تا گرافیک ساپورت میکنه که فکر میکنم یه دونه گرافیک ساپورت میکنه. سری زدی که میخواستم بگیرم 3 تا M2 ساپورت میکرد، الان بهتون میگم M2 چیه، و 2 تا گرافیک ساپورت میکرد. ما برای ترید کردن نیاز به گرافیک نداریم و الان در مورد گرافیک هم صحبت کنیم. تمام صحبت های من صرفاً و فعلا در مورد با مادربرد بود. یکی دیگه از فرقایی که نسخه ها و مارک تاف گیمینگ به شما میده پورت هایی هستش که در پشت دارید. اگر دقت بکنید و نشون داده بشه میبینید که پورت های خیلی با کیفیتی نسبت به سری پرایم داره و شما نمیتونید توی سری های دیگه همچین کیفیتی رو شاهد باشید. این کیفیت ها باعث این میشن که نویز کمتری در آینده روی صدا روی هر چیز دیگه ای داشته باشید. دومین قطعه‌ای که خیلی مهمه برای خرید کامپیوتر و پی سی پی یو که معمولا بسته‌بندی خاصی نداره. سی پی یو به عنوان مغز اصلی کامپیوتر شما قراره که عمل بکنه، معذرت میخوام، و قراره که اکثر پردازش ها رو این انجام بده. این قطعه وظیفه پردازش و آنالیز تمام دیتا های شما رو داره و توی سرعت کارتون و دقت کارتون و اینکه بتونید برنامه‌های به خصوصی رو ساپورت بکنید این قطعه خیلی مهمه. سی پی یو قطعه خیلی حساسیه و این قطعه رو فقط فکر می‌کنم 4 الی 5 تا کشور تکنولوژی ساختش رو دارن و به شدت حساسه و اگر بخوام بهتون نشون بدم پورتاش رو، این سی پی یویی که من تهیه کردم 14400 i5. خب اجازه بدید من سی پی یو رو بزنم سر جاش و در موردش صحبت بکنیم، چون همونجور که بهتون گفتم قطعه به شدت حساسی هستش و نباید زیاد باش ور رفت. خب در مورد با سی پی یو باید خدمتتون بگم که باز هم اگر قرار باشه به کامپیوتر خودمون هزینه بکنیم دومین قطعه‌ای که مهم هست سی پی یو هستش و سی پی یو ها در ابتدا نسلشون مهمه، یعنی شما در ابتدا تمرکز بکنید که سی پی یویی که دارید خرید میکنید و سی پی یویی که دارید براش هزینه میکنید نسل چنده. خب این سیستمی که من در پشت دارم سی پی یوش نسل 10
چرا دارم اینو بهتون میگم؟ به خاطر اینکه باز هم بدونید که اگر بخواید واقعا ترید بکنید نیازی نیستش که شما برید سراغ نسل‌های بالاتر اگر بودجهش رو ندارید. من حتی لپتاپی داشتم در ابتدا که سی پیوش به نسل هم نمیرسید، یعنی اینتل ارزم به حضورتون که الان یادم نمیاد چی بود، ولی میدونم که حتی به نسلم نمیرسید. کور تو دو بود یا کور تو بود و خیلی پایین تر از نسل بود. یعنی میخوام بهتون بگم که سی پی های حد اقلی هم کار ترید رو انجام میدن، ولی باز اگر میخواید در کنار ترید کارهای دیگه هم داشته باشید، من بهتون پیشنهاد میکنم که از نسل 10 به بالا میتونید سی پی بخرید و بعد از این که نسل سی پی تون رو انتخاب کردید کور آیش مهم میشه. ما کورای 3 داریم، کورای 5 داریم و کورای 7 داریم که تعداد هسته رو به شما نشون میده و شما حتی سی پی کورای 3 هم براتون کفایت میکنه. یه نکته‌ای که اینجا باید بهتون بگم این هستش که همراه با نسل تفاوتی ایجاد میشه توی سی پی بر اساس کورایشون. یعنی یک سی پی کورای ارزم به حضورتون که 7 نسل 10 شاید ضعیفتر از یک سی پی کورای 3 نسل 14 باشه. خیلی از عزیزانی که میخوام برن کامپیوتر بخرن، لپتاپ بخرن، اول نگاه میکنن ببینن کورای چنده. اصلا مهم نیستش که سی پی شما کورای چنده، باید ببینید نسل چنده. از کجا بفهمید نسل سی پی تون چیه؟ عبارت اولی که توی سی پی ها اتفاق میفته که مثلا 14700 14600 14500، این 14 اول نشون دهنده نسل سی پی یو شماست که اگر مثلا نسل 10 رو بخواید بخرید 10600 10700 10400 و الی آخر هستش. پس چی شد؟ دوتا عدد اول سی پی یو تون نشونه نسلشه که من پیشنهاد میکنم نسل 10 به بالا رو هزینه بکنید اگر قراره که باهاش کار بکنید. اگر میخواید یک کاربری زیادی ازش بگیرید نسل 12 بسته. من خیلی بیشتر از اون چیزی که نیازه سیستم تهیه کردم که رفتم مین تاف خریدم و یک سی پی یو نسل 14 و سی پی یو که من گرفتم F نیست، یعنی در آخرش F نداره و سی پی یو هایی که آخرشون F دارن مثلا 14400F سی پی یو هایی هستن که گرافیک روشون نیست، یعنی گرافیک آنبورد ندارند و من چون میخواستم که هزینه به گرافیک ندم، 30 میلیون 20 میلیون پول گرافیک ندم، البته که کارت گرافیک های ارزون تر مثل 1650 هم داریم که میتونید دست دومش رو با 15 میلیون بخرید، ولی من دوست نداشتم گرافیک بخرم به خاطر اینکه من قرار نیست گیم بازی بکنم. البته که وجود و حضور کارت گرافیک به چیزای دیگه هم مربوط میشه، مثل مانیتورتون که جلوتر بهتون میگم که اگر مانیتورتون 2K باشه یا 40 اینچ باشه نیاز دارید که یک کارت گرافیک هم داشته باشید و اگر قراره ترید بکنید و بازی نکنید و مانیتورتون هم یه مانیتور ساده هستش مثل من، نیازی به خریدن کارت گرافیک نیست. من سی پی یوی خریدم که خودش کارت گرافیک روش داره و کار من رو راه میندازه. سیستمی هم که پشتم هستش و من دارم باش سیستم های تدوین سنگین مثل ارزم به حضورتون که داوینچی ریزالت استفاده میکنم که داوینچی ریزالت نرم افزاریه که باهاش فیلم های هالیوودی رو تدوین میکنم و من بعضا 2 ساعت ویدیو 3 ساعت ویدیو رو با افکت های خیلی سنگین رکورد میکنم، تنظیم نور و تنظیم رنگ و الی آخر. پس میخوام بهتون بگم که زیاد نیاز نیست وسواس به خرج بدید. اینو چندین بار دارم بهش تاکید میکنم که بدونید که چیزی که الان دارم من بهتون معرفی میکنم یک سیستم بالاتر از نیاز ترید هستش. در مورد با سی پی یو هم صحبت کردیم، بریم برای سیستم خنک کننده سی پی یو که فن هستش. خب من روی سیستمی که در پشتم دارم یک فن گرین هیت سینک دار و رادیاتور دار نصب کردم که دارید میبینید که RGB هم هستش و باید بهتون بگم که قبل از اینکه من این فن گرین رو روی سی پی یو بندازم یک فن اینتل ساده انداخته بودم و سیستم من پشت سر هم ریستارت میشد و من دلیلش رو نمیرسم تا وقتی که متوجه شدم سیستم خنک کنندم ضعیفه و
کیس داغ میکنه، فشار میاد، باعث میشه که حتی سی پی یو تون بسوزه و من برای اینکه این اتفاق نیفته اومدم سیستم خنک کنندش رو تغییر دادم. این فنی که دارید میبینید فن قوی تر از اون فنی که من دارم، یعنی وقتی سی پی یو من قوی تر شده، خب قاعدتا باید سیستم خنک کنندش هم قوی تر باید بشه. به خاطر همین اول ویدیو گفتم من نرفتم مادربرد سری زد بخرم. اگر میخواستیم اون مادربرد سری زد رو بخریم، هم این سی پی یو باید یه مقداری هزینه بیشتری میکردیم و نسل بالاتر میگرفتیم، هم باید سیستم خنک کننده لیکوید سفن واسش میبستیم تا بتونه جواب بده. خب اجازه بدید این رو هم باز بکنیم، فن رو هم بهتون نشون بدم که به چه صورت هستش. اگر نکته در مورد با فن سی پی یو باید بهتون بگم، یه سری از فن ها خمیر سیلیکون خوبی ندارن و شما مجبورید که همراه فن یک خمیر سیلیکون هم بگیرید. خمیر سیلیکون چیه؟ خمیر سیلیکون قطعه‌ایه که خمیریه که اتصال میده سی پی یو تون رو به فنتون. خب این هم آنباکس بکنیم. محتویات داخلش هم در اومد. من هی چک میکنم ببینم آیا زوم دوربین درست هست یا نه. اگر دقت بکنید یه فن RGB داره و یه رادیات داره که این رادیات از جنس آلومینیومه و کمک میکنه که سیستم شما و سی پی یو شما داغ نکنه. اینجا یه نکته اگه بخواد بهتون بگم و بدونید، بحث RGBه و سوکت RGBه. دقت بکنید مارک فن، مارک و مدل و برند کیستون و برند منبع تغذیه‌تون یکی باشه بهتره. چرا؟ چون سوکت هایی که دارن دیپ کول با مثلا سوکت گرین فرق میکنه و شما میتونید به مشکل بخورید و من سعی کردم که سوکت هایی که انتخاب میکنم به همدیگه بخورن. نکته دومی هم که در مورد با فن باید بهتون بگم این هستش که شما روی قاب کیستون اگر 3 تا فن RGB دارید، 4 تا RGB دارید و این هم RGB دار باشه، سینک کردن اینا مستلزم اینه که مادربردتون خروجی RGB داشته باشه. مادربرد گیمینگ من فکر میکنم تا 4 تا فن اضافه جای سینک کردن داره. یعنی چی؟ ببینید باز من اجازه بدید که کیس خودم رو بهتون نشون بدم. 1 2 3 یه دونه لاینر هم اینجا داریم، 4 تا RGB و یه دونه هم فن سی پی یو. مادربرد من اون چیزی که الان پشتم هستش بیشتر از این تعداد رو جواب نمیده. البته که ما داریم خیلی حاشیه میریم و اصلا نیازی نیستش که ما این همه RGB رو توی کیسمون برای ترید داشته باشیم، ولی اگر علاقه دارید برای اینکه کیستون RGB داشته باشه، حتما حواستون به سوکت های مادربرد و کیستون باشه که بخوره به فنتون. اگر برید یه فن دیگه بخرید میتونید به مشکل بخورید و حواستون باشه که مادربردتون هم ساپورت بکنه اون خروجی رو. خب بعد از خرید مادربرد و سی پی یو، خنک کننده سی پی یو و فن سی پی یو، قطعه بعدی که خیلی از نظر من مهم هستش منبع تغذیه شما هستش که بهش پاور هم میگن. پاور قراره که برق تمام قطعات کامپیوتر شما و پی سی شما رو تأمین بکنه و خیلی مهمه که ما چه منبع تغذیه‌ای و با چه ولتاژی رو و با چه مارکی و پسندی تهیه بکنیم. خب باید بهتون قبل از اینکه در مورد با منبع تغذیه برق کامپیوتر و پی سی شما صحبت بکنم یه نکته رو بهتون بگم. اگر قطعات من رو دقت کرده باشید برای پی سی، خود حجم ظاهری منبع تغذیه پی سی انقدره، یعنی اندازه یک وجب فقط ارتفاع داره و میبینید که چقدر بزرگه. حالا یه نکته که در مورد با لپتاپ میخواستم بهتون بگم، لپتاپ خوبه، یعنی میتونه کار ما رو راه بندازه، ولی اگر قراره تایم های زیادی پشت سیستم بشینید، 7 ساعت 8 ساعت 10 ساعت سیستمتون روشن باشه، لپتاپ میتونه خسته بشه، میتونه اذیتتون کنه و میتونه بهش فشار بیاد. و نگاه بکنید دیگه، سیستم خنک کننده پی سی فقط یکی از فنایی که من بهتون نشون دادم چه حجمی داره و چه سیستم خنک کننده قوی رو داره
و چقدر میتونه راحت آنالیز بکنه. و همین قطعات شما اگر بخواید پیسیش رو تهیه بکنید که من هم دارم، سری تافش رو هم دارم، من با لپتاپم به مشکل خوردم که توی ویدیو جداگونه بهتون میگم که چه اتفاقی سر لپتاپم افتاد و یه ذره لپتاپ میتونه اذیت بکنه. بیشتر به درد این میخوره که توی مسافرت ها، توی جاهایی که شما دسترسی به پیسیتون ندارید، از لپتاپتون استفاده بکنید. خب بریم سراغ منبع تغذیه و پاور. و برای خریدن پاور میتونید گرین بخرید، دیپ کول بخرید و مارکای دیگه‌ای که وجود داره. من دیپ کول خریدم و ولتاژی هم که خرید کردم 650 وات هستش. 650 وات خیلی بیشتر از اون چیزیه که من نیاز دارم، یعنی برق سیستمی که الان بهتون نشونتون دادم خیلی کمتر از 650 هستش. ولی برای اینکه آینده نگری کردم و احتمال این رو دادم که در آینده شاید یک کارت گرافیکی هم بیاد روش یا بخوام یه قطعه‌ای رو اضافه بکنم، ولتاژش یه مقدار بیشتر گرفتم که بتونه ساپورت بکنه. دومین نکته‌ای که در مورد با منبع تغذیه وجود داره این هستش که به هیچ عنوان منبع تغذیه وایت نخرید. منظورم رنگش نیست، در ابتدا می نویسن وایت. اون وایت نشون دهنده حداقل بودن منبع تغذیه شماست و بهتون پیشنهاد میکنم که به هیچ عنوان وایتش رو نگیرید و کیفیت خوبی نداره. ولتاژ هم همیشه یه مقدار بیشتر از اون چیزی که نیاز هستش بگیرید و هر چقدر به منبع تغذیه هزینه بکنید براتون خوبه. چرا که الان تو شرایطی که دارم این ویدیو رو رکورد میکنم روزانه 3 بار برق ما میره و این 3 بار برق رفتن و اومدن و نوسانات و هزار تا اتفاقی که میفته مستقیما روی پی سی شما تأثیر میذاره و اگر منبع تغذیه خوبی داشته باشید، پاور خوبی داشته باشید، میتونه تا قسمت این نوسانات رو رفع و رجوع بکنه. اگر من قطعه رو باز بکنم، چون که جمع کردن چیز سخته و میخوام اسمبل بکنم به هم میریزه، باز نمی کنم الان، ولی اگر براتون باز بکنم میبینید که این سوکت خوره منبع تغذیه و ازش یه رشته بزرگ سیم خارج نشده و ویژوال هستش و سعی بکنید منبع تغذیه‌ای بخرید که به صورت سوکتی نریمادگی یه سوکت بزنید به منبع تغذیه‌تون، یه سوکت بزنید به مادربردتون و این که یه دفعه 50 تا 100 تا خروجی نریمادگی برقی از منبع تغذیه‌تون در بیاد، مشکلش اینه که هم گیج کننده است، هم میتونه کیستون رو شلوغ بکنه. این هم نکاتی بود که در مورد با منبع تغذیه بود. بهترین منبع تغذیه ها گلد ها هستن، پسوند گلد دارن، اگر بتونید بخرید خیلی خوبه. من نتونستم پیدا بکنم تو اون فروشگاهی که میخواستم ازش تهیه بکنم و خودم میخواستم گلدش رو بگیرم که نشد، به خاطر همین نقره‌ایش رو گرفتم و وایتش رو نخریدم. اینم در مورد با منبع تغذیه که اجازه بدید بذارمش اینجا و اینجا بمونه. بذارید ببینم چه قطعات دیگه‌ای برام ارسال شده. بریم سراغ هارد. خب قطعه بعدی کامپیوتر شما هارد شماست که ما 3 نوع هارد داریم: هاردهای دیسکی، SSD و M2. از M2 جدیدتر هم اومده که من اطلاعاتش رو ندارم. خب سرعت پردازش اطلاعات توی این هاردها خیلی متفاوته و M2 بهترین گزینه‌ای هستش که شما میتونید داشته باشید. خب اینجا بذارید یه پرانتز باز بکنم. اون کیسایی بود که بهتون گفتم HP مینیا هستن و شما میتونید با 15 میلیون، یعنی با هزینه یکی از قطعاتی که من اینجا هزینه کردم، شما میتونید یه کیس کامل تهیه بکنید برای ترید. ولی فرقشون تو چیه؟ فرقش اینه که مثلا این سیستمی که من جمع کردم هاردش M2، شاید اون سیستمی که شما تهیه میکنید HP دست دومه هاردش SSD باشه. تفاوتش توی پردازش سرعت دیتا هستش که توی M2 ما سرعت 10 برابری بیشتر از هاردهای SSD داریم. هاردهای دیسکی هم که کلا از رده خارج شدن و وقتی که نگاه میکنیم میبینیم که تفاوت بین سیستم ها و مبلغی که شما میتونید هزینه بکنید روی انتخاب ولتاژ پاورتونه، روی وایت بودن، گلد بودن یا سیلور بودن منبع تغذیه‌تونه، روی ارزم به حضورتون که کاربری
مادربردتونه و وقتی که با اینا بازی میکنید متوجه میشید که با اختلاف و انتخاب یه مقدار بالاتر یا پایینتر این چیزی که من دارم بهتون میگم یه دفعه 20 میلیون 10 میلیون اختلاف قیمت ایجاد میشه و شما بر اساس نیازی که دارید میتونید سیستمی که دوست دارید رو تهیه بکنید. مثلا من برای هاردی که برای این سیستم تهیه کردیم 1 ترا انتخاب کردم. خب شما اگر برید هارد 512 گیگ برای حافظه داخلی کامپیوترتون M2 تهیه بکنید قطعه به یقین هزینهش میشه نصف و اگر بخواید 2 ترا انتخاب بکنید هزینهش میشه دوبل و این کاملا بستگی به انتخاب شما داره، بستگی به نیاز شما داره که حافظه داخلی سیستمتون چقدر باشه. من هارد M2 1 ترا رو انتخاب کردم، مارکش هم اونقدری مهم نیست و میتونید از مشاوری که داره بهتون سیستم میفروشه یک مشاوره بگیرید که چه مارکی میتونه براتون خوب باشه. بعدن اگر قرار باشه من روی این هارد حافظه اضافه بکنم خیلی راحت با یک هارد SSD میتونم این کار بکنم. ویندوزم رو میتونم روی این نصب بکنم که پردازش و قدرت پردازش سیستم رو ببره بالا و عرضم به حضورتون که فایلایی که شاید زیاد باشون کار ندارم و نرم افزاری که باشون کار ندارم میتونم بندازم روی اون هارد SSD. قطعه بعدی که توی کامپیوترتون مهم هست قطعه به یقین رم شماست و رمی که میخرید نسبت به مادربردتون باید یکی باشه، سینک بشه. یعنی اگر مادربردتون سوکت DDR4 میخوره رمتون باید DDR4 باشه، اگر سوکت DDR3 باشه باید برید رم DDR3 بخرید و چون مادربرد من DDR5 هست من هم رم DDR5 گرفتم. کروشال بهترین مارکیه که توی رم ها وجود داره و میتونید برید و کروشال رو نگاه بکنید. این هم رم کروشاله و هرتزی که داره 5600. چون من 2 تا 16 میخواستم بگیرم، 2 تا رم 16 میخواستم بگیرم و هرتزش رو 3200 میخواستم بگیرم، دوتاش رو هم میشه 32 گیگ و هرتزش هم شده 5600 هرتز. حتما تو خرید رم به هرتز رمتون دقت بکنید و در موردش تحقیق بکنید. اگر هرتزش بالاتر از یه عددی باشه شاید به کاربری شما نخوره، یعنی نیازی نباشه اینقدر هرتزش رو بدید و بیشتر برای خرید رم دقت بکنید که مارکش چی باشه. کروشال خیلی خوبه و اینکه چند گیگ باشه. برای ترید کردن یه رم 4 گیگ هم بسته کفایت میکنه، ما اونقدر رم نیاز نداریم. ولی من چون همزمان یه وقت میرید 10 تا برنامه باز میکنم و شاید برنامه‌های سنگین‌تری هم در آینده باشه، رم 32 برای این سیستم تهیه کردم که RGB داره. RGB داشتن این رم نکته داره. من شاید اونقدری طرفدار RGB نباشم ولی به خاطر قطعه هیت سینکش و سیستم خنک کنندش اومدم این مارکو خریدم. حواستون باشه اگر قرار زیاد از کامپیوترتون کار بکشید رمش هیت سینک داشته باشه خیلی بیشتر کمک میکنه برای خنک کردنش. شما میتونید با خریدن یه سری مبدل ها خروجی تصویر بیشتری از کیستون بگیرید. در حالت عادی مادربرد شما 2 تا تصویر رو بهتون میده، اگر کارت گرافیک داشته باشید 3 تا بهتون تصویر میده. ولی اگر مادربردتون پورت USB-C رو تایپ C رو ساپورت بکنه میتونید ازش تصویر بیشتری بگیرید که نیاز هستش برای این کار قطعه جداگانه‌ای رو تهیه بکنید. قطعه بعدی که باید تهیه بکنید قاب کیسه که خب توی کادر جا نشد و من نتونستم بهتون نشون بدم و اگر بازش هم بکنم قطعا توی کادر جا نمیشه و نمیتونم نشون بدم. سعی میکنم یه ویدیو بعد از این که سیستم رو جمع کردم و اسمبل کردم براتون از خروجی کار هم بگیرم. ولی قطعه بعدی هم که شما نیاز دارید قاب کیستونه که اونقدری مهم نیست. بهتره که حالا من مارکش هم نشون دادم یه مارکی بخرید که متریال خوبی داشته باشه و توی خریدن قاب کیس ظاهر خیلی مهمه که کاملا شخصیه. خب اجازه بدید که در مورد با قطعات دیگه صحبت بکنم. خب قطع به یقین وقتی که قاب کیس توی کادر جا نمیشه مانیتور هم توی قاب جا نمیشه و من سعی میکنم بعد از اینکه تمام این کارا رو انجام دادم یه ویدیویی از خروجی کار براتون بذارم.
در اینجا میخوام از قطعات دیگه صحبت بکنم و مواردی که توی این ویدیو نمیارم بهتون نشون بدم. ما در مورد با کیس صحبت کردیم، یعنی اگر بخواید برای کار ترید یک کیسی رو داشته باشید میتونید از حداقل کیس رو برای خودتون تهیه بکنید که بهتون معرفی کردم، تا سیستمی که من تهیه کردم که برای کاربری ترید خیلی بیشتر از اون چیزی هستش که نیاز هست. ما قرار نیست در کنار ترید بازی بکنیم و این قضیه که چرا در کنار ترید بازی کردن خوب نیست در ویدیوی جداگونه خدمتتون در قسمت سایکولوژی توضیح دادم که دلیلش چیه، ولی میتونیم توی تایم هایی که بازار تعطیله اگر دوست دارید حالا شروع بکنید به گیم و سیستمی تهیه بکنید که عرضم بزرگتون که برای گیم هم مناسب باشه که خب نیاز هستش که یک کارت گرافیک داشته باشید. در اینجا اجازه بدید که کمی در مورد با مانیتور صحبت بکنیم. خب مانیتور هم کاملا یک چیز شخصی هستش. شما بر اساس اندازه‌ای که نیاز دارید میرید این چی رو می‌خرید که به کارتون بیاد، حالا 17 اینچ باشه، 14 اینچ باشه، 21 اینچ باشه، 27، 32، 29 و هر اینچی که دوست داشته باشید بر اساس نیازتون میتونید تهیه بکنید. رزولوشن خیلی مهمه توی خرید مانیتور که هر چقدر رزولوشن بالاتر باشه بهتره. سرعت پردازش تصویر خیلی مهمه و اینکه اون اشعاعات مضر تصویر تکنولوژی این رو داشته باشه که اون اشعه مضر رو به چشمتون نتابونه، که خب روی این جور چیزها باید دقت بکنید. که البته من به خاطر اشعه مضر مانیتور عینک بلو کنترل خریدم و دارم و بلو کنترل باعث میشه که اون اشعه مضری که توی نور هست کمتر به چشمتون بخوره و این باعث میشه که به چشمتون کمتر آسیب بخوره. خب ما در روز شاید 7 ساعت، 8 ساعت، 10 ساعت، 12 ساعت پای سیستم باشیم و نیاز هستش که مانیتور با کیفیتی باشه که چشممون اذیت نکنه و از اون ور کیسمون جوابگو این باشه که 12 ساعت یا حتی 3 روز روشن بمونه سیستم و سیستم رو خاموش نکنیم. خب در مورد مانیتور هم صحبت کردم، ولی اینجا اگر بخوام در مورد مانیتور بیشتر صحبت بکنم، من به خاطر اینکه اکثر مواقع دارم 2 تا کار همزمان انجام میدم، یعنی بعضی وقتا دارم ترید میکنم، نه اینکه بخوام کار دیگه ای بکنم که تمرکزم بیاد پایین، نه، یه موزیکی، یه ویدیویی، یک ارزم به حضورتون این که پادکستی در مانیتور دیگم روشنه و اونقدر نویز نمیندازه روی من برای ترید کردنم. بهترین کاریه که میتونم توی تایم چارت نشینی انجام بدم و به خاطر اینکه بتونم این رو با همدیگه انجام بدم از 2 تا مانیتور استفاده میکنم. اگر بخواید همزمان متا تریدر رو داشته باشید و همزمان ارزم به حضورتون که تریدینگ ویو رو داشته باشید، 2 تا مانیتور بهتون خیلی کمک میکنه. نکته‌ای که میخواستم اینجا از تجربه شخصیم بهتون بگم، هزینه خرید یک مانیتور 32 اینچ 2 برابر یا 3 برابر بیشتر از هزینه خرید 2 تا مانیتور 29 اینچه، در حالتی که مانیتور 29 اینچ دوتاش فضای خیلی بیشتری بهتون میده از یک مانیتور 32 اینچ. پس خیلی منطقیه که 2 تا مانیتور 29 اینچ یا 24 اینچ بگیریم به جای اینکه بریم یه دونه مانیتور 32 اینچ بگیریم. ولی خب اگر افرادی هستن که با یه مانیتور راحت تر هستن برای کار کردن، پیشنهاد میکنم که یه دونه 32 بگیرم. باز اگر فکر میکنن 32 زیاده، بر اساس بودجه‌ای که دارن میتونن مانیتور بخرن. حتی این پرانتز رو باز بکنم که ما مانیتورهای دست دومی رو هم داریم که ارزش خرید داره و شما میتونید با 4 میلیون 5 میلیون یک مانیتور خیلی خوب برای ترید بگیرید. در مورد با مانیتورهای کرف هم باید بهتون بگم که شاید بیشتر جنبه تزیینی داشته باشن و بیشتر اتاق شما رو خفن بکنن و خوشگل بکنن و اونقدری تفاوتی نیست بین مانیتورهای کرف و مانیتورهای دیگه. یعنی اینجوری بهتون بگم که حتما توی ترید نباید مانیتورتون کرف باشه، مانیتورتون صاف باشه یا الی آخر. اینا در مورد با مانیتور اطلاعاتی که خواستم خدمتتون در مورد با مانیتور بدم. خب داشتن پورت های مختلف توی مانیتور خیلی مفیده. یعنی اگر مانیتورتون تایپ C داشته باشه، HDMI داشته باشه، مینی HDMI داشته باشه، تاندربولت داشته باشه، خب خیلی بهتره و اگر هرچی بیشتر
خروجی ساپورت بکنه به نفع شماست، به خاطر اینکه شما از مادربردتون یه دونه خروجی HDMI میتونید بگیرید، یه دونه خروجی VGA میتونید بگیرید و یه خروجی تاندربولت میتونید بگیرید و اگر مانیتور شما ساپورت بکنه هر سه تا اینا رو، شما میتونید 3 تا مانیتور داشته باشید. ولی اگر مانیتورتون فقط HDMI ساپورت بکنه کار براتون سخت میشه. در مورد با مانیتور صحبت کردیم، در مورد با کیس هم مفصل صحبت کردیم که چه کیسی میتونه خوب باشه و موس و کیبورد که کاملا دست خودتونه دیگه. یه نکته و یک قطعه هستش که کاملا سلیقه‌ای هستش، اسپیکر و بقیه قطعات هم میسپارم به دست خودتون، کاملا دست خودتونه. قطعه دیگه ای نیستش که فکر میکنم در مورد با کامپیوتر بخوایم در مورد صحبت بکنیم. در مورد با صندلی و میز کامپیوتر هم که فکر میکنم خودتون بهتر از من میتونید انتخاب بکنید. من در ادامه سعی میکنم خروجی تصویر و خروجی اسمبل کردن کیس رو هم خدمتتون ارائه بدم. خب اسمبل کیس تموم شد. یه مقدار سخت بود به خاطر اینکه توی سری‌های جدید شما باید درایورهای بعضی از قطعات رو قبل از اینکه ویندوز نصب بکنید روی سیستم و روی بایوس آپدیت بکنید که این کار خیلی سخت بود. حتی خیلی از فروشندگان کامپیوتری که چند سال توی این حوزه بودن هم نمیتونستن این کارو بکنن. یه مقدار این قضیه منو اذیت کرد و بالاخره با استفاده از چند تا دوستی که داشتم تونستم قبل از اینکه ویندوز رو نصب بکنم درایور هارد M2 رو به مادربرد و بایوس بشناسم تا بتونه شناساییش بکنه. بالاخره اسمبل تموم شد، من سیستم گذاشتم پشتم و این خروجی چیزی شد که دارید توی تصویر میبینید. خواستم یه تصویری از خروجی کار هم خدمتتون بدم. این خروجی و پایان سیستمی هستش که به تازگی جمع شد. امیدوارم که این پست براتون مفید بوده باشه و استفاده کرده باشین. روز خوش.